زنده باد آزادی، برابری، حکومت کارگری. حکومت کارگری. ما برای الغای رژیم آپارتاید جنسی و دفاع از آزادی و بر علیه زنستیزی جمهوری اسلامی در اینجا هستیم. الغای استثمار بر علیه الغای استثمار و نظام بردگی و مزدی هدف اصلی ماست. کوتاه کردن دست مذهب از سر مردم و از سر کودکانی که در سنین پایین در کودکی به حکم اسلام به ازدواج و یا مورد تجاوز جنسی قرار میگیرند. سرنگونی جمهوری اسلامی برای جنایت، برای دسترازی، برای الغای سیستم بردگی زن بر علیه هر آنچه که نابرابری در جامعه ایران است یکی از اهداف ماست. ما اینجا جمع شده ایم که صدای خود را بلند کنیم و بگوییم این رأی ما نیست که به صندوق ها می رود. مردم ایران، مردم آزادی خواه ایران، زنان و مردان، جوانان در 1401 رأی خود را دادند. دست رژیم جمهوری اسلامی کوتاه از زندگی مردم. این رژیم باید با انقلابی رادیکال سرنگون شود و جای خود را به مردم آزادی خواه، به کارگران و زحمتکشانی که امروز نان بر سفره خود ندارند خالی کند. دیگر بس است. حکومت جنایت، حکومت قتل‌های دهه 60 و 67، صدها هزار زندانی دیگر کافی است. رأی مردم، رأی سرنگونی جمهوری اسلامی است. مرگ بر جمهوری اسلامی!